سلام به تمام اعضای کانال یوتیوب دیپر پارسا جون بنتن. من چند هفته پیش، یعنی دقیقا یه هفته قبل از مدرسه ها، یه بسته گرفتم و خدمت کانال خوب و اعضای کانالم آنباکس کردم. حالا علیرغم اون موضوع که گفتم شاید پدر و مادر عزیزم نذارن من بسته ای رو بخرم و آنباکس کنم، علیرغم اون موضوع پدر و مادر عزیزم گذاشتن من 2 تا بسته دیگه بخرم. یکی این بسته که خدمتتون قرار آنباکس شه، اکشن فیگور بنتن، شامل یک اکشن فیگور اصل بزرگ و 3-4 تا یا 4-5 تا اکشن فیگور کوچولو. خب قرار این بسته رو آرش به سرخاله عزیزم باز کنه انشالله که هفته دیگم آخر هفته، یعنی الان دقیقاً حدود ساعت 8 و امشبم پنجشنبه شب هستش. خب باز میکنی آرش، بعدش هم اکشن فیگورها رو دونه دونه خدمتتون نشون میدیم. آرش بید. آرش حین باز کردن از خود یه معرفی هم بکن. سلام، من پسر خاله پارسا هستم و میخوام همین اکشن فیگورهای بنتن رو آنباکسینگ کنیم. خب بشین آرش. خب چشمامون رو میبندیم، دونه دونه برمیداریم. خب خب اولی رو بهت میدم، اولی خودت بعدش تو من این اون بزرگه، یکی دیگر بردار. خب چشمتو باز کن، بازش کن دیگه. اکشن فیگور کله الماسی بنتن کلاسیک آرش در آورد. بیا بای. آرش میخوای به جوزی نشون بدی. خب من میارم خدمتتون نشون بدم اکشن فیگور کله الماسی بنتن کلاسیک. خب اکشن فیگور بعدی رو من در میارم. برش داشتم، نه اینو نمیخوام، یکی دیگه برمیدارم. خب برش داشتم، چشام دیگه باز میکنم، چون باید اینه باز کردن چشام باز کنم. باز کردن بیشتر از نگاه کردن حال میده. آره. اکشن فیگور دوم چیه؟ اکشن فیگور ماهی فضایی بنتن کلاسیک دوباره. به اکشن فیگور ماهی فضایی بنتن کلاسیک. خیلی اکشن فیگور نایابیه. خب تا الان یه دونه کله الماسی، یه دونه ماهی فضایی. آرش بردارش. خب باز میشه. نمیگم به چیه، خودت باشه بازش. من فهمیدم چیه؟ والده شواله. آره شوالیه ابدی، یکی از شوالیه‌های ابدیه. آرش به خود فیگور آسیبی نرسه. این شابا میشه، این نگه میشه تو چشم. کلت موجی واسه. خب این پسر خاله نازنین که میبینین قرار هفته بعدم با هم یه آنباکسینگ داشته باشه. آرش فقط سریع‌تر اگه 18 دقیقه پر بشه دیگه گوشیم ویدیو نمیگیره. بذار بهت کمک کنم. بکش. چقدر فروشنده خوبی داشته، چقدر خوب اینا. بذار چیز کنم. باید من بود واق کنم. بیا بازش کن. آرش هر دفعه نزدیک منو کور کنی، مواظب با خودت باش. شاوری شیده میکنی؟ به شوالیه ابدی. خیلی وقته منتظر این فیگور بودم. برو به دوربین نشون بده. این فیگور شوالیه ابدی فیگور نیمه اصله. پشتش آرش، پشت بکن. یکم بیار نزدیکتر به دوربین. خب تمام. خب یکی بعدی من باز میکنم. این فیگور گوپ فضایی با رنگ آبی شیشه‌ای، آبی تیره شیشه‌ای.
خیلی وقت اینو میخواستم. پاش چسب داره اب نداره. لنگ دیگه خیلی خوشگله. لنگ یه دونه از پاش کمه، مجبورم گوپ سبزمو نابود کنم. استفاده اون یکی دیگر بکن. آره خب آرش یکی بعدی تو بردار. چیز رو ببند. یک چیز ریز افتاد واسم. قشنگ فکر کنم معلومه چیه. قشنگ فکر کنم معلومه چیه. اوکی. موجود ریزه بنتن یا گری متل، به انگلیسی گری متل میشه. خیلی هم فیگور عالیه. خب بعدی نمیدونم چیه، یعنی چشمامو بسته نکردم. چشمام باز باز کردی. گیاه فضایی بنتن. اینم ناقصه. یه سرشتش ناقصه. ولی بازم فیگور بی نهایت کمیابی. یک مدل دیگه هم دارم بزرگ. نشد که چشمو باز نگه داره. آره اینم آخری. آخریه دیگه. آره. نه آخری نیست. یکی دیگه مونده با آخر. یکی آره، یکی مونده. چیزه. تابلو. نه تابلو نیست، من نمی‌دونم. تابلو. اسمشو نمیدونم چیه. تابلو. شوالیه ابدی خیلی جالبه. انها. گفتم شوالیه ابدی نیمه اصل ولی نیمه اصل نیست. ای جان فیگور آبچاک هم آرش در آورد. فیگور آبچاک بنتن کلاسیک. امروز کلا رو دور بنتن کلاسیک این بچه‌ها. کلمو خورد. خب بعدی آتش نمیگم. آرش با هم دیگه بازش کنیم. چشام بسته بعد بازه. بذار من بازش. با تو بازش کن. واضح باش کورم نکنی. خودم نباید خودم باشم. خودم نه. برای خرید فیگور یه غرفه تو با سلام هست که غرفه منو میتونین از توش فیگورهای بنتن رو خریداری کنین. بی نهایت فیگورهای کمی برای فروش میذارم. بله اینم اکشن فیگور کاملا اصل آتش مرداب ما. آتش مرداب ما. بله چرا این شکلیه؟ این دیگه چه وضعشه؟ حالت آواتار رو گرفته. آره میخواسته آواتار بشه. چه پاشی شکلیه؟ من خوشم تو تغییر بده. بعد این فیلم معلوم میشه. خیلی جالبه. کم برم جلوتر بگیم. خدا کمرش ناقص. جالبه کاملا مفصلی. از سیلور کدی که خدمتتون عرض کردم که فیگور اصل دارن پشتشه. کف پاهاش هم که آدرس کارتون نتورک رو نوشته. حالا دوربین من یکم بد کیفیت. کف پای راستش کارتون نتورک S8 یعنی سال 2008. بله از تو این دستش هم که آب میده بیرون. آب یعنی میریزه بیرون. حالا بریم ببینیم چجوری آب میریزه بیرون. جالبه. شاید پاش فشار میده آب میریزه. شاید اگه با آب بیارم پاش جوریه فکر میکنی چیز خورده. خب بچه ها بریم تا چیز آره دیگه. خب آرش میره آب بیاره که امتحانش. آرش برو. خب اینم از اکشن فیگور مرد آتشین. این توش یکم آب ریختیم. از این پشت توش آب ریخته میشه. اینو میذارم تو قسمت اصلی اکشن فیگورم. از توی این دستش که مفصله هیچ آبی نمیریزه بیرون. توی دستش میریزه. تو این دست میبینید چکه میکنه اینا. پاشم که هیچ بیشتر شورم میترک. یه قطره میده. مرد آتشین. و مرد آتشین باهاتون خداحافظی میکنه. بای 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 بای.